تا به حال به این فکر کردین که چطوری یک اشتباه کوچیک میتونه دنیا رو تغییر بده؟ از یک شکلاتی که در جیب یک مهندس به طور تصادفی ذوب شد تا نوشیدنی که قرار بود داروی مقوی باشه اما به محبوب ترین نوشیدنی دنیا تبدیل شد. بله، همه اشتباهات هم بد نیستن و گاهی بزرگترین و مهمترین اختراعات تاریخ بشر از همین اشتباهات به وجود میاد. تا آخر این ویدیو با من همراه باشین چون آخرین مورد جذاب ترین و خوشمزه ترین اشتباه تاریخ است. کوکاکولا نوشیدنی که از یک اشتباه کوچیک متولد شد و به نمادی جهانی تبدیل شد. داستان کوکاکولا به سال 1886 برمیگرده. زمانی که دکتر جان پمبرتون داروساز اهل آتلانتا به دنبال یه داروی جدید برای درمان دردها و اعتیاد به مورفین بود. اون که خودش از کهنه سربازان جنگ داخلی آمریکا بود، به دلیل جراحات وارده در جنگ به مورفین اعتیاد پیدا کرده بود و به همین دلیل به دنبال یک داروی جایگزین میگشت. دکتر پمبرتون با الهام از یک نوشیدنی فرانسوی به نام وین ماریانی ترکیبی از شراب، کوکا و دیگر گیاهان را تهیه کرد که به اون نام پمبرتونز فرنچ واین کوکا رو داد. این نوشیدنی ابتدا به عنوان یک تونیک مقوی و درمانی معرفی شد و در منطقه آتلانتا به فروش رسید. ترکیب اولیه شامل کوکائین و کافئین بود که به عنوان محرک‌های طبیعی عمل می‌کردند. همون زمان شهر آتلانتا قوانین جدیدی رو برای ممنوعیت فروش الکل وضع کرد. این ممنوعیت پمبرتون رو مجبور به تغییر فرمول نوشیدنیش کرد. اون تصمیم گرفت تا شراب رو از ترکیب حذف کرده و یک نوشیدنی غیر الکلی بسازه. در یکی از روزهای آزمایش پمبرتون به اشتباه به جای افزودن آب معمولی به ترکیب آب گازدار اضافه کرد. نتیجه این اشتباه یک نوشیدنی گازدار و تازه بود که طعم متفاوت و جذابی داشت. این اشتباه کوچیک باعث تولید کوکاکولا شد. پمبرتون که نمیدونه نام اونو باید چی بذاره از کتابدارش کمک میگیره، مردی که هم سرش در حسابه هم در کتاب. اون از ترکیب محتویات سازنده این نوشیدنی یعنی کوکا، کوکائین و کولا نام کوکاکولا رو پیشنهاد میکنه. پمبرتون با همکاری شریک تجاری خود فرانک رابینسون به طراحی اولین لوگو و برچسب کوکاکولا پرداخت. رابینسون با خط زیبای خودش نام کوکاکولا رو نوشت و این لوگو تا به امروز یکی از معروفترین نشانهای تجاری در جهان باقی مونده. اولین فروش کوکاکولا در داروخانه جاکوبز در آتلانتای آمریکا انجام شد. در ابتدا فروش چندانی نداشت اما به مرور زمان و با تبلیغات مؤثر محبوبیت اون افزایش یافت. بعد از مرگ دکتر پمبرتون در سال 1888 حقوق کوکاکولا به آسا کندلر یک تاجر موفق فروخته شد. کندلر با استفاده از استراتژی‌های بازاریابی خلاقانه و تبلیغات گسترده تونست کوکاکولا رو به یک برند ملی و سپس بین‌المللی تبدیل کنه. اون همچنین فرمول کوکاکولا رو بهبود بخشید و میزان کوکائین موجود در اون رو کم کرد تا مطمئن بشه که نوشیدنی برای مصرف عمومی ایمنه. با گذشت سالها کوکاکولا به یکی از بزرگترین شرکت‌های نوشیدنی جهان تبدیل شد. امروزه کوکاکولا در اکثر کشورهای جهان فروخته میشه و برند اون یکی از شناخته شده ترین نمادهای تجاری در جهانه. این نوشیدنی نه تنها در فرهنگ آمریکایی بلکه در فرهنگ‌های مختلف جهانی هم جایگاه ویژه‌ای پیدا کرده. خب قبل از اینکه برسیم به یکی از بزرگترین انقلاب‌های آشپزی یعنی مایکروویو، ویدیو رو لایک کنید. داستان مایکروویو به دوران جنگ جهانی دوم و به طور دقیق‌تر به سال 1945 برمیگرده. در این زمان پرسی اسپنسر، مهندس برجسته‌ای که برای شرکت رایتون کار میکرد، در حال کار بر روی تکنولوژی رادار بود.
رادارها از امواج مایکروویو برای شناسایی اجسام و هدایت موشک‌ها استفاده می‌کردند. یک روز وقتی اسپنسر در نزدیکی یک دستگاه مگنترون که امواج مایکروویو تولید می‌کرد کار می‌کرد، متوجه شد که شکلاتی که تو جیبش بوده به طور غیرمنتظره‌ای ذوب شده. این رویداد عجیب باعث شد که اسپنسر به فکر فرو بره و به بررسی بیشتر بپردازه. اسپنسر تصمیم گرفت آزمایش‌های بیشتری انجام بده. اون یه بسته پاپکورن در نزدیکی مگنترون قرار داد و به سرعت مشاهده کرد که پاپکورن ها شروع به پف کردن کردن. در آزمایش دیگه‌ای اون یه تخم مرغ مورد بررسی قرار داد که در نهایت منفجر شد. این آزمایش ها نشون دادن که امواج مایکروویو میتونن به سرعت غذاها رو گرم کنن. کشف اسپنسر و تیمش در شرکت رایتون تصمیم گرفتن این تکنولوژی رو به صورت تجاری توسعه بدن. اولین مایکروویو با نام تجاری رادارنج در سال 1947 تولید شد. این دستگاه بسیار بزرگ و گران قیمت بود و بیشتر برای استفاده در رستوران‌ها و بیمارستان‌ها طراحی شده بود. با گذشت زمان تکنولوژی مایکروویو بهبود یافت و دستگاه‌ها کوچکتر و ارزان‌تر شدند. در دهه 1960 مایکروویوها به تدریج وارد خونه‌ها شدند و به عنوان یک وسیله ضروری آشپزی شناخته شدند. شرکت‌های مختلفی شروع به تولید مایکروویوهای خانگی کردند و قیمت‌ها به طور قابل توجهی کاهش یافت و در نهایت مایکروویوها به سرعت محبوبیت پیدا کردند. کی فکرشو می‌کرد از یک اشتباه همچین صنعت بزرگی به وجود بیاد؟ اگه تا اینجا از ویدیو خوشتون اومده، قطعاً آخر این ویدیو شما رو شگفت زده میکنه. پس تا انتها این ویدیو رو ببینید. اما میرسیم به جذابترین و آخرین اشتباه تاریخ، یعنی چیپس. احتمالاً نمیدونین که داستان چیپس برمیگرده به یک شب تابستونی در سال 1853 که مرد ثروتمندی به نام کرنلیوس واندربیلت که صاحب یک کشتی بخار بوده به رستوران دریاچه ماه در ساراتوگا اسپرینگ نیویورک میده. اون غذاشو به همراه سیب زمینی سرخ شده سفارش میده و منتظر سرو غذا میمونه. آشپز آمریکایی این رستوران که جورج کرام نام داشته مشغول آماده کردن غذای سفارشی میشه. سپس غذا رو برای مشتری میفرسته، اما واندربیلت مدام از اون ایراد میگیره. یه بار میگه سیب زمینی ها بیش از حد ضخیمن، بار دیگه میگه ترد نشدن، یه بارم اعتراض میکنه که نمک اونها کمه و در نهایت غذا رو به آشپزخونه میفرسته. آشپز کرام که گویا زیاد انتقاد پذیر نبوده عصبانی میشه و سرانجام از شدت ناراحتی و برای تمسخر سیب زمینی ها رو به شدت نازک خرد میکنه و به قدری در روغن سرخ میکنه که شکننده و قهوه‌ای میشن. اون این کار رو برای توهین به واندربیلت و خالی کردن خشم خودش انجام میده. اما واندربیلت عاشق طعم بی‌نظیر اونها میشه و دستپخت کرام به جای یک بی‌مصرف یک شاهکار از آب در میاد. هریس مون که مالک رستوران بود هم از این موقعیت استفاده میکنه و دستور میده سیب زمینی سرخ کرده ترد به سبک آشپز کرام به منوی غذاهای رستوران اضافه بشه و در ظروف مخصوص سرو بشه. مدتی بعد آشپز کرام یک رستوران در همون نزدیکی افتتاح میکنه و شروع به درست کردن سیب زمینی سرخ کرده خیلی ترد یا چیپس سیب زمینی میکنه، به طوری که میلیونرهایی مثل واندربیلت ساعتها برای خرید اون تو صف میایستن. کرام اسم این اختراعو به یاد رستوران اول چیپس ساراتوگا میذاره و به این ترتیب نام چیپس به طور رسمی وارد ادبیات غذایی شد و به زودی رستوران‌های دیگه هم شروع به ارزش کردن. کم کم مصرف چیپس اونقدر زیاد شد که در اولین سالهای قرن 20
چند شرکت و کارخونه بزرگ برای تولید انبوهش بنا شدن. امروزه چیپس سیب زمینی در شکل‌ها، مزه‌ها و مارک‌های مختلفی تولید و عرضه میشه که بعضی از اونها به جای ورقه‌های سیب زمینی از قطعه‌های ریز به هم پیوستش استفاده میکنن. راستی فکر میکنین کدوم یک از این اشتباهات جذاب‌تر بودن؟ حتما نظرتون رو برامون کامنت کنید.